بسم الله الرحمن الرحیم صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. ابو درداء رضی الله تعالی عنه نقل می کند که یک روز رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که ایعجز احدکم ان یقرأ فی لیلة ثلث القرآن؟ مگه شما نمیتونید که در هر شب یک سوم قرآن رو تلاوت بکنید؟ یعنی شما اینقدر ضعیف شدید که نمیتونید در هر شب یک سوم قرآن رو تلاوت بکنید؟ اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که و کیف یقرأ ثلث القرآن؟ انسان چطور میتونه که یک شب یک سوم قرآن رو تلاوت بکند؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که قل هو الله احد تعدل ثلث القرآن. قل هو الله احد یعنی سوره اخلاص معادل یک سوم قرآن هست. ما میدونیم که سوره قل هو الله احد سوره کوتاهی هست، یک سوم کل قرآن نیست از نظر حروفش و حجمش، اما رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که سوره قل هو الله احد مساوی و معادل یک سوم قرآن هست. یعنی اگر شما 3 مرتبه قل هو الله را بخوانید، یعنی این که به اندازه یک ختم کاملی رو ثواب میبرید. سوره قل هو الله احد یک سوم قرآن هست. 3 مرتبه خواندن قل هو الله احد یعنی ثواب یک ختم کامل. شاید بسیاری بگویند که چگونه می شود که انسان با تکرار یک سوره این همه فضیلت رو دریافت بکند؟ خب این فضل و رحمت الله متعال هست که اعمال خیلی کمی را، اعمال کوچکی را از ما به عنوان اعمال بسیار زیادی قبول می کند. یک عمل ساده را، قل هو الله احد خوندن را، این سوره رو 1 مرتبه بخوانی معادل هست با یک سوم قرآن. 3 مرتبه خواندید یعنی ثواب یک ختمی رو دارید. این فضل و بزرگواری الله متعال هست که با یک عمل یسیر و اندک به ما ثواب بسیار فراوان و زیادی رو میدهد. دقیقاً مانند این که نماز در مسجد الحرام 100,000 ثوابش بیشتر هست. یعنی هر نمازی که در جای دیگر میخوانیم، وقتی که همون یک نماز را ما در مسجد الحرام میخوانیم 100,000 بیشتر ثواب به ما میرسد. این فضیلتی هست که الله متعال برای برخی از اعمال در واقع قرار داده. اما آن کسی که کل قرآن را تلاوت میکند، چه مقدار حروفی که در قرآن هست، در هر صفحه حدود 450 حرف که وجود دارد، در مقابل هر حرف یک نیکی و هر نیکی 10 برابر الله متعال قبول می کند، اون یک فضیلت جداگانه ای دارد. اما این سوره رو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که معادل هست با یک سوم قرآن و این فضیلتی هست که این سوره دارد. هر کسی که این سوره را 1 مرتبه بخواند گویا که یک سوم قرآن را تلاوت کرده. پس بنابراین همان گونه که سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم بوده که بعد از نماز فجر و بعد از نماز مغرب همیشه سوره قل هو الله احد را 3 مرتبه میخوندند، ما هم انشاءالله اینو جزو اوراد و اذکار روزانه خودمون قرار بدهیم. بعد از نماز فجر و بعد از نماز مغرب همیشه انشاءالله سعی بکنیم که سوره قل هو الله احد را 3 مرتبه انشاءالله بخوانیم تا اینکه ثواب یک ختم کامل در صبح به ما برسد و ثواب یک ختم کامل انشاءالله در شب. امیدوار هستم که الله متعال به ما توفیق بدهد که اعمال خیر و صالحی را خالصانه انجام بدهیم و این اعمال انشاءالله در روز قیامت مایه نجات من و شما باشند. و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبه و سلم.